درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم با همدیگه یک موتیف مربع بسیار زیبا و ماندالایی رو با هم بافت بزنیم. موتیف ماندالایی آناناسی هستش، کار بسیار زیبا و چشم نوازی هست و بسیار مناسب هست این کار برای رو تختی، رو میزی، رانر و هر چیزی که دوست داشته باشید. من این کار رو با کانوای نسبتاً ظریف ناکو بافتم و با قلاب شماره 2.5 که اندازش 19.5 سانتی متر و در ادامه موتیف ها رو به هم از این قسمت ها اتصال بدید و کارهای بسیار زیبایی رو خلق کنید. سپاس از همراهی همه شما عزیزان. بریم با هم آموزش رو داشته باشیم. ممنون میشم که قبل از اون ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا از آموزش های جدید من با خبر باشید. برای شروع بافتمون ابتدا یه گره میزنیم سر قلابمون و 10 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 میام بست میزنم درون اولین زنجیره‌ای که داشتم و به این صورت اینجا یک حلقه درست میکنم. این اضافه نخمون هم همراهه. و حالا برای شروع بافتمون 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا درون حلقه 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 و 4. سه تا پایه بلند بافتم که با 3 تا زنجیره میشه 4 تا پایه بلند و 1 2 زنجیره میزنم میام درون همون حلقه تکرارش میکنم 4 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4. 2 تا زنجیره میزنم. این الگو رو 2 بار دیگه باید تکرار کنم. ما باید در این حلقه 4 تا دسته 4 تایی پایه بلند داشته باشیم که بینشون 2 تا زنجیره فاصله هست. به این صورت رج رو به اتمام رسوندم. 2 تا زنجیره آخر رو زدم. حالا ببینید اگه این نخ رو همراه خودتون کرده باشید یک خورده بکشید کارتون یه مقدار جمع میشه. بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رجمون و به این صورت رج رو میبندم. برای شروع رج دوم 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا یک پایه بلند هم میبافم که برای من این میشه یک پایه ادغامی یا یک خوشه. 1 2 زنجیره میزنم میام روی پایه بعدی یعنی پایه بلند دوم 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 و 2 همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، یک خوشه دیگه بافتم. حالا 6 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 و میام روی پایه بلند بعدی 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 و 2 همه رو یکی میکنم، یک خوشه. 1 2 زنجیره میزنم روی پایه بعدی یعنی پایه بلند 4م از دسته اول تکرار میکنم 2 تا پایه بلند نیمه و یک خوشه بافتم و این الگو رو روی 3 تا پایه دیگه میام تکرارش میکنم. 3 تا زنجیره برای فاصله 1 2 3 این فضا رها میشه. روی دسته بعدی پایه اول 2 تا پایه بلند نیمه میبافم. 1 و 2 یک خوشه 1 2 زنجیره پایه بعد تکرار میکنم 2 تا پایه بلند نیمه یکی میکنم. حالا 6 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 و میام روی پایه بعد این الگو رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه 1 2 زنجیره پایه بعد تکرار میکنم 1 2 پایه بلند نیمه یکی میکنم 1 2
و 3 زنجیره میزنم و به همین صورت این الگو رو روی 2 تا دسته دیگه تکرارش میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم 2 تا زنجیره آخر رو زدیم، میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون. برای شروع رج 4 با یک بست وارد فضای 2 زنجیره‌ای میشم و 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه. همونجا یک پایه بلند نیمه دیگه میبافم، یک پایه بلند دیگه میبافم، یکی میکنم. این میشه یک خوشه برای من. 2 تا زنجیره میزنم و توی همین فضا تکرار میکنم 2 تا پایه بلند نیمه و یکی میکنم، یک خوشه بافتم. حالا 1 2 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای 6 زنجیره‌ای تکرار میکنم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه دیگه و 1 2 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، 1 2 زنجیره میزنم، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم و به این صورت یکی میکنم، 1 2 3 زنجیره میزنم. این الگو رو روی 3 قسمت دیگه تکرار میکنیم. ببینید الان یکی از این قسمت های گلمون هست که بافتش رو کامل کردیم. به همین صورت میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی، به این فضا کار ندارم، توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی بین 2 تا پایه ادغامیامون تکرارش میکنم. 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه، 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم، یک خوشه بافتم و 1 2 3 زنجیره میزنم در فضای 6 زنجیره، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم در فضای 2 زنجیره بعدی تکرار میکنم، یک خوشه با 2 بلند نیمه، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه و بافت رو ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم و میرم توی دسته بعدی. ببینید این قسمت هر کدوم یک دسته بافتمون هست. به همین صورت ادامه میدیم. رج رو به این صورت به انتها رسوندم، زنجیره آخر رو زدم، میام بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم. برای شروع رج 5 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 2 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند نیمه، همونجا یک پایه بلند میبافم که این میشه اولین خوشه من و 2 تا زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم 2 تا پایه بلند نیمه و یک خوشه. در ادامه 1 2 3 زنجیره میزنم، میام توی فضای 4 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند اینجا میبافم، 1 2 3 4 5 6 و 7. 3 زنجیره 1 2 3 و میام در فضای 2 زنجیره‌ای بین خوشه ها تکرارش میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه، یکی میکنم، یک خوشه، 1 2 زنجیره میزنم، همونجا یک پایه بلند، 2 تا پایه بلند نیمه دیگه و یکی میکنم. ببینید الان شکل بافتمون رو. این یکی از آناناسی های کارمون هست که الان تقریبا بافته شده توی این قسمتش. خب 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره و الگو رو تکرار میکنم. میام روی دسته بعدی تو فضای 2 زنجیره‌ای بین خوشه ها 2 تا پایه بلند نیمه، یکی میکنم، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه و به این صورت یک
خوشه دیگه بافتم، 1 2 3 زنجیره میزنم و میام توی فضای 4 زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند رو اینجا میبافم، 1 2 و 7، 1 2 3 زنجیره میزنم در فضای 2 زنجیره‌ای بعدی بین خوشه ها، اشتباه نگیرید، 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 1 2 زنجیره همونجا تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه و 1 خوشه میبافم و 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام توی این قسمت این دسته بافت رو درست مثل چیزی که بافته شد الگو رو تکرارش میکنم. در آخر رج بست میزنیم روی پای بلند اولمون و این رج رو به اتمام میرسونیم. برای شروع رج ششم با یک بست وارد فضای 2 زنجیره میشم، 1 2 زنجیره همونجا 1 پایه بلند به عنوان اولین خوشه، 1 2 زنجیره تکرار میکنم همونجا 2 تا پایه بلند نیمه و 1 خوشه میبافم، 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 زنجیره، میام روی این پایه بلند هایی که داشتیم، پایه اول 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، بعدی 1 کوتاه، 1 2 3 زنجیره. روی این 7 تا پایه این الگو رو تکرار میکنم، روی هر کدومشون 1 پایه کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره فاصله میدم، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، پایه بعد 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و پایه آخر 1 پایه کوتاه بافتم. به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه کوتاه که بینشون 3 تا زنجیره فاصله دادم. خب در ادامه بافتم 4 تا زنجیره بزنم، 1 2 3 4 زنجیره در فضای 2 زنجیره الگو رو تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم و خوشه دوم رو هم به این صورت اینجا بافتم و در ادامه 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. قسمت بعدی کلا دسته بعدی بین 2 تا پای خوشه هام 1 خوشه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و همونجا با 2 تا پای بلند نیمه 1 خوشه دیگه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره، میام روی 7 تا از پای بلند هام، رو هر کدومشون یه دونه پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره و الگو رو به همین روش گفته شده تکرارش میکنم. در آخر رج میایم بست میزنیم روی کوتاه اول. برای شروع رج هفتم با یک بست وارد فضای زنجیره میشم، 1 2 زنجیره همونجا 1 پایه بلند به عنوان 1 خوشه بافته شد، 1 2 زنجیره میزنم، الگوم رو تکرار کنم، 2 تا پایه بلند نیمه و 1 خوشه، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. حالا میام تو فضای زنجیره‌ای که بالای این پایه کوتاه ها بافته بودیم، 1 پایه کوتاه در فضای 3 زنجیره‌ای، 1 2 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، الگو رو تکرار میکنم 6 مرتبه، 1 کوتاه 3 زنجیره، بعدی 1 پایه کوتاه 3 زنجیره، فضای بعد 1 کوتاه 3 زنجیره و فضای آخر 1 پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 تا فضای 3 زنجیره‌ای داریم و 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه بافتم و در ادامه بعد از کوتاه آخر 4 تا زنجیره میزنم، 1 2
3 4 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای 2 زنجیره‌ای 2 تا پای بلند نیمه، 1 خوشه، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پای بلند نیمه دیگه و در واقع 1 خوشه دیگه بافتم. حالا 6 تا میخوام برم دسته بعدی آناناسیم رو ببافم. 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره زدم، میام در فضای 2 زنجیره اولم الگوم رو تکرار میکنم، 1 خوشه، 1 2 زنجیره، همونجا با 2 تا پای بلند نیمه 1 خوشه دیگه بافتم و حالا 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم و بافت رو تکرار میکنم در فضای 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، الگو رو تکرارش میکنم، 3 زنجیره، در واقع 6 تا پایه کوتاه دارم و 5 تا فضای 3 زنجیره. پای کوتاه به این صورت آخرم رو که بافتم دوباره 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره و در فضای بعدی بافت خوشه رو ادامه میدم، 1 خوشه، 1 2 زنجیره و 1 خوشه دیگه همونجا. دسته بعدی آناناسیم که میخوام برم 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و میام الگو رو به همین روش تکرارش میکنم. قسمت ها رو دقت داشته باشیم. خب در پایان رج بعد از 6 تا زنجیره که زدیم یه بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون. برای شروع رج هشتم با 1 بست وارد فضای زنجیره میشم، 2 تا زنجیره همونجا، 1 پایه بلند، 1 2 زنجیره و تکرار میکنم با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه میبافم، 1 2 3 4 زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت روی پای کوتاه ها که هر کدوم یک کوتاه 3 زنجیره داشتیم در فضای اول 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی 1 کوتاه 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره و فضای آخر 1 پایه کوتاه میبافم. ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه دارم و 1 2 3 4 تا فضای 3 زنجیره‌ای دارم و بعد از پای کوتاه آخرم 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بین خوشه ها بافت خوشه ها رو تکرار میکنم، 2 تا پای بلند نیمه، 1 خوشه، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پای بلند نیمه دیگه و 1 خوشه. حالا 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6، میام در فضای 6 زنجیره رج قبل 1 پایه کوتاه میبافم و 6 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. توی دسته بعدی بین خوشه ها 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه، 1 2 زنجیره، همونجا تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه، 1 خوشه. ببینید این الان شکل بافتمون هست، این یکی از آناناسیاییم هست که این قسمت بافته شده. باید توی 3 قسمت دیگه هم به همین صورت اون رو کامل کنیم. بعد از خوشه اول رو که بافتیم 4 تا زنجیره رو دسته اول منظورمه میزنیم، 2 3 4 زنجیره میزنیم و میام توی این قسمت از اولین فضای 3 زنجیره شروع میکنیم، 1 کوتاه 3 زنجیره، 1 کوتاه 3 زنجیره، 1 کوتاه 3 زنجیره و 5 بار تکرارش میکنم،
یک پایه کوتاه. ببینید 1 2 3 4 5 بار تکرار شد و در ادامه بافت بعد از کوتاه آخر 1 2 3 زنجیره در فضای 2 زنجیره بین خوشه های بعدی تکرار میکنم. الگو تکرار هست دوستان. 1 2 زنجیره همونجا، یک خوشه دیگه، حالا 6 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 خوشه بافتم هست. در فضای 6 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، میام در فضای بین خوشه ها بافت خوشه ها رو تکرارش میکنم، 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، 1 2 3 4 زنجیره و بافت پایه کوتاه ها رو این قسمت تکرارش میکنم. میشه شکل بافتمون. ببینید این قسمت های گوشه رو دقت داشته باشید. این هم که روی خود آناناسیامون هست. به این صورت 2 تا قسمت دیگر رو کامل میکنم. در آخر رنج بعد از 6 زنجیره‌ای که زدیم یه بست میزنیم روی عذر میخوام اولین پایه بلنده و رنج رو به این صورت به اتمام میرسونیم. حالا برای رنج نهم که میخوایم شکل کارمون و آناناسمون رو به این صورت کامل کنیم، به این شکل هست که هر قسمت بافت رو یعنی هر آناناس رو ابتدا کامل میکنیم، بعد میریم سراغ آناناس بعدی. حالا الان توضیح میدم بهتر متوجه میشیم. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، 1 2 زنجیره به عنوان یک پایه بلند نیمه، یک پایه بلند همونجا یکی میکنم، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند نیمه توی همون فضا میبافم و یک خوشه. در ادامه 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم و میام در قسمت بعدی که فضای 3 زنجیره‌ای هم بوده، فضای اول یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی یک کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 4 بار تکرارش میکنم، یک کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد، فضای آخر یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت در میاد بافتم و در ادامه بعد از کوتاه آخر 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام در فضای 2 زنجیره خوشه ها بافت خوشه هام رو یک بار دیگه تکرار میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره همونجا، یک خوشه دیگه میبافم. خب به این صورت. حالا از اینجا به بعد همونطور که گفتم آناناسمون باید کامل باشه، تک تک اون رو کامل میکنیم. به این صورت که کار رو به پشت میچرخونم و میام یک بست میزنم، ابتدا یک زنجیره میزنم، در فضای 2 زنجیره یک پایه بست میزنم، 1 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند به عنوان یک خوشه، 1 2 زنجیره تکرار میکنم همونجا، 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه. حالا 4 تا زنجیره، 1 2 3 4 زنجیره میزنم، میام توی فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه ها، یک پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، 3 بار تکرارش میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. ببینید شد 3 تا پایه کوتاه شده. بعد از کوتاه آخر 1 2 3 عذر میخوام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام در فضای زنجیره‌ای خوشه ها الگوم رو تکرار میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره همونجا، یک خوشه دیگه میبافم. خب ببینید تا به اینجای بافتم و یک زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم. در ادامه بافتم میام در فضای زنجیره یک بست، 2 زنجیره، یک پایه بلند. الگویی که اینجا هست کلا تکرار دیگه، خودتون میدونید، 2 تا زنجیره و یک خوشه دیگه میبافم با 2 تا پایه بلند نیمه و
4 تا زنجیره 1 2 3 4 زنجیره میام در فضای 3 زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 زنجیره در فضای خوشه، بافت خوشه رو تکرار میکنم. 2 تا زنجیره، یک خوشه دیگه همونجا میبافم. یک زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم در فضای زنجیره، یک پایه بست، 1 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، 1 2 3 4 زنجیره در فضای 3 زنجیره. ببینید یه دونه فضا بیشتر ندارم، یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و در فضای خوشه ها بافت خوشه رو کامل میکنم. 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند نیمه دیگه میبافم. میبینید آناناسیمون رو چجور شکل گرفته. در ادامه یک زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم به رو و یک بست در فضای خوشه ها، 1 2 زنجیره، یک پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا، 2 تا پایه بلند نیمه و یک خوشه. به این صورت بدون اینکه زنجیره‌ای حالا بزنم میام اینجا، دیگه پایه کوتاه فضای 3 زنجیره‌ای ندارم دیگه، میام توی فضای خوشه، فضای 2 زنجیره خوشه، بافت خوشه رو اینجا تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند نیمه، یک خوشه، 1 2 زنجیره و همونجا تکرارش میکنم به این صورت و یک زنجیره میزنم، کارم رو میچرخونم، یک بست در فضای زنجیره، 2 تا زنجیره همونجا، یک پایه بلند نیمه میبافم، یکی نمی کنم، میام توی فضای 2 زنجیره خوشه بعد دسته بعدی، 2 تا پایه بلند نیمه اینجا میبافم. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم و 3 زنجیره، 1 2 3 زنجیره کار رو میچرخونم به رو میارم و این قسمت رو میگیرم، 2 تا نخی رو که اینجا دارم یک پایه بست میزنم و اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت کردم. حالا 3 تا زنجیره، 1 2 3 زنجیره میزنم. ببینید یک آناناسیمون همونطور که گفتم کامل شده. خب در ادامه بافتم حالا میام توی فضای زنجیر، بعد از اینکه 3 تا زنجیره زدم در فضای زنجیری بین خوشه ها یک پایه بست تکرار میکنم، 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بست، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی یک پایه بست، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی در واقع دور خوشه هامون هستش، 1 2 3 زنجیره، یک پایه بست، 3 زنجیره، فضای آخر خوشه هامون یک پایه بست به این صورت. خب و در ادامه بافتم حالا میام 7 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره در فضای 6 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره، فضای بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره. ببینید الان این آناناس کامل شده، یه قسمت بافتم رو ببینید به این صورت من کامل بافتم. الان میخوام بیام اینجا آناناس دومم رو به این صورت شکل بدم. این بافتش هم یک ردیفش رو براتون برم به این صورت که
بعد از اینکه 7 تا زنجیره زدم وارد فضای 2 زنجیره خوشه ها میشم. بافت خوشه ها رو تکرار میکنم. 2 تا پای بلند نیمه، یک خوشه، 1 2 زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه میبافم و 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میرسیم به فضای 3 زنجیره‌ای که بین پای کوتاه هام بود. شروع میکنیم 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره و فضای بعد 1 پایه کوتاه که بافتم. حالا 4 تا زنجیره، 2 3 و 4. میام در فضای زنجیره‌ای بین خوشه ها، بافت خوشه ها رو ادامه میدم. 2 تا پای بلند نیمه، 1 خوشه، 2 تا زنجیره، همونجا 1 خوشه دیگه میبافم تا به اینجای بافتمون هست. و در ادامه همونطور که گفتم بعد از اینکه این خوشه رو که بافتم، حالا کارم رو میچرخونم به پشت و 1 زنجیره میزنم در فضای 2 زنجیره، 1 بست میزنم، 1 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند نیمه و 1 خوشه، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و در فضای 3 زنجیره‌ای بین پای کوتاه ها، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه و 4 زنجیره، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم در فضای زنجیره خوشه ها. بافت خوشه ها رو تکرار میکنیم با 2 تا پای بلند نیمه، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پای بلند نیمه دیگه و 1 در واقع خوشه دیگه. به این صورت که بافت 1 زنجیره میزنم، کار رو به رو میچرخونم و به همین صورت دیگه بافت رو ادامه میدم در فضای خوشه ها، بافت خوشه ها و به همین صورت. خب اینجاها رو دقت داشته باشیم. این یه دونه آناناسمون رو درست مثل این آناناسی که بافتیم کامل کنیم. خب به این صورت من آناناسی دوم و در واقع گوشه دوم مربعمون رو هم بافتم و در ادامه ادغام آخر رو که انجام دادیم 1 2 3 زنجیره میزنیم. کار رو حالا به رو میچرخونیم طبق همون چیزی که بافته بودیم و 2 تا نخی رو که اینجا داریم میگیریم و اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت میکنیم و 3 تا زنجیره در فضای بعدی، 1 بست، 1 2 3 زنجیره، فضای بعدی 1 بست، 1 2 3 زنجیره، فضای بعد اون رو ادامه میدم تا به فضای 6 زنجیره این در واقع برسم. یک کوتاه بافتیم و حالا 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره در فضای 6 زنجیره، 1 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره، فضای بعدی 1 پایه کوتاه و 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میرسم به فضای 2 زنجیره‌ای خوشه ها. دسته بعدیمون هست و بافت رو به همین صورتی که توی این 2 قسمت گفته شد کاملش میکنیم. به همین صورت این 2 تا قسمت دیگر رو هم کامل میکنیم. من 2 تا آناناسیم به این صورت کامل شده، فوق العاده جذاب و زیبا. بافت رو کامل میکنیم، فوق العاده کار جذاب و زیبایی هم هستش. 2 قسمت دیگه به همین شکل گفته شده کامل میکنیم.
خب دوستان، من بافت رو به اتمام رسوندم. آخر رج میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلند یا حالا همون خوشه اولی که اینجا بافتیم و تمیزکاری نخمون رو هم در ادامه انجام میدیم. کار رو فیکسش کنید و میتونید بهش، البته بسته به نخ داره، به نختون که بافتید احتیاج به اتو داشت میتونید اون رو هم یک اتو بخار خیلی سبک بهش بدید. برای اتصال موتیف و هم موتیف بعدی رو اگه خواستید بهش اتصال بدید، این فضاهای 3 زنجیره‌ای که اینجا بافتیم و البته فضای 7 زنجیره‌ای میتونید از اونجا بافتتون رو به هم اتصال بدید و یک رانر رومیزی یا حتی رو تختی بسیار جذاب و زیبا با اون ببافید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی ببینم. تا یه روز دیگه و یا آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.